भी तो मैं नहीं है मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे तो पता ये इश्क क्यों बेहाल है उलझा हुआ एक जाल है हाँ ये जिंदगी ساینا کارین چه شده؟ ظاهراً که چیزیش نیست. من چکاپش کردم. خوبه. میگفت سرش گیج رفته و برای همینم بیهوش شده. جدی؟ ممکنه به خاطر یه ناراحتی یا استرس هم سرش گیج بره؟ نه افشان، به نظر نمیاد وضعیت کارن به خاطر افت فشار خون باشه. باشه، هیچ پرهیز دارویی چیزی؟ فعلا نیازی به دارو نداره، ولی آره، اگه خدایی نکرده دوباره اینطوری شد باید آزمایش بده. باشه. امروز خونه ای؟ آره امروز خونم، تعطیلم. باشه، خدا نکرده اگه دوباره نیاز شد من حتما بازم مزاحمت میشم خواهر. مشکلی نیست، نگران نباش. تو آخه هم دوستمی هم همسایمی. خیلی ممنون. ببینم چای شربت چیزی میخوری؟ نه ممنون، تو فقط پیش کارن بشی، منم دیگه برم. باشه، بذار من بیام دم در باهات. نه نمیخواد، خودم میرم، تو پیش کارن ببین. خوبه. الو ناصر پسرم، من شیدم، همون همسایه کارن. بله بفرمایین، یه لحظه. افشان مثل این که فهمیده که من اومدم تو رو دیدم. من چی کار میتونم بکنم؟ من قبول نکردم، دیگه ازدواج نمی کنیم. برای چی به من زنگ زدین؟ ببین پسرم، تو میتونی سوء تفاهمشون رو رفع کنی. کارن راضی میشه، فقط به خاطر مامانشه که ساکته. افشانم که با هم دشمن شده، اونم که من این تصمیمو به خاطر زندگی خودم گرفتم. هیچ کاری هم به مشکلات شماها ندارم. بهتره دیگه با هم تماس نگیریم. کارین پاشو دخترم، بیا سوپ بخور، یکم جون میگیری. کارین ساینا میگفت این بیهوش شدنت به خاطر ضعفه. حالا من بهش چی میگفتم؟ که این ضعف نیست بابا، اینا همش از استرس و نگرانیه. ای بابا نمیدونم چی شد مامان. آروم نشسته بودم، یه دفعه حس کردم که انگار یه چیزی رفت تو حلقم. همه چی رو داشتم میدیدم. یه دفعه همه چی تاریک شد. نفهمیدم. معلومه دخترم، از آدمی مثل فؤاد همچین توقعی نمیرفت. از فؤاد؟ فؤاد اومده بود؟ فؤاد از کجا اومد؟ چی داشت میگفت؟ من از کجا بدونم دخترم؟ تو خودت داشتی میگفتی. من داشتم میگفتم. چی؟ فکر کنم به خاطر این اتفاق حواس پرت شدی. این سوپو بخور، بیا زود باش. نه مامان، من سوپ نمیخورم. ازتون یه چیزی میپرسم شما یه چیز دیگه میگی؟ فؤاد چی میگفت؟ کی اومد؟ اصلا چی شد؟ دخترم همین چند لحظه پیش از خونه بیرونش کردم. من اصلا یادم نیست که فؤاد اومده باشه.
اگرم اومده بوده؟ شما چرا از خونه بیرونش کردی؟ چرا؟ دخترم، تو خودت گفتی که اون میخواسته دستتو بگیره، بیادبی کرده. خب پس من چی کار میکردم؟ نه مامان، بیادبی؟ گرفتن دستم؟ مامان اصلا فؤاد اینجا نیومده بوده. آقا خالد، خیلی خوشحالم که برگشتین محله قبلی. منم خیلی خوشحالم که میبینم حالتون خوبه. ماشاءالله دیگه خوب شدین. بله، خدای متعال دوباره سلامتیمو برگردون. بله. درمان معنوی کردم. یه عارف شفام داد. این درمان معنوی رو پیش کی انجام دادی؟ آقا خالد، میدونی که دکترها جوابم کرده بودن. مهره‌های کمرم مشکل داشتن. بله خبر یه دارم. دونویسه به اسم آقا ارشاد. اون معجزه کرد. به لطف خدا تو 6 جلسه تونستم دیگه راه برم. سبحان الله، کلام خدا خیلی تأثیر داشت. معلومه این که شکی توش نیست. حتما همینه. حتما میتونین یه شماره ای، آدرسی، چیزی از آقا ارشاد بهم بدین؟ باید ببینمش. بله حتما، چرا که نه، هر وقت بخواین. چی کار کنم؟ به کاران زنگ بزنم یا نزنم؟ چی بهش بگم؟ اصلا نمیدونم اصلا چیزی فهمیده یا نه. خب چطوری بفهمه؟ اون که تحت کنترل دلنواز بود، فقط اون میتونه با مامانش حرف بزنه. هیچ کس دیگه این نمیتونه حرف بزنه. ولی آخه چی بگه؟ اون از کجا بدونه چه خبر شده؟ اون که هیچی راجع به دلنواز نمیدونه. هیچی راجع به دلنواز نمیدونه. پسرم ببین، من نمیتونم این قوطی رو باز کنم. فؤاد کجایی پسرم؟ این قوطی رو برام باز کن. چی رو داری نگاه میکنی؟ چشم. بیاین باز شد. دارم چایی درست میکنم، تو هم میخوری؟ ها بله. چی شده کارین؟ این موقع گفتی بیام، چی شده مگه؟ باید باهات حرف بزنم. بری؟ نه نمیتونیم بریم تو، مامانم داخله، باید اینجا حرف بزنیم. خب بگو. دارم راست میگم خالد. فؤاد یه جوری به یه جا زل زده بود انگار اون هیولای نحس رو داشت نگاه میکرد. ببین یه دعانویس هست، فردا میرم پیشش، صحبت میکنم، سعیمو میکنم که زود از این مصیبت خلاص بشیم. وضعیت خونمون خیلی به هم ریخته خالد. یه ترس عجیبی درست شده اینجا. فکر میکردم اگه از اون خونه یه جن زده بیایم بیرون، اینجا میتونیم با آرامش زندگی کنیم، ولی نه. فضای اینجام خیلی سنگین شده.
بیرون اینقدر گرم شده ولی خونه ما سرده. خیلی هم تاریک شده. من خیلی میترسم خالد. الان دیگه چی میشه؟ لطفاً یه کاری بکن خالد. خدا کمک میکنه. من زیاد اسمشو شنیدم. آقا شمس خیلی ازش تعریف میکرد. درست میشه. بابا مگه دیوونه شدی؟ این موقع شب گفتی بیام اینجا که این حرفا رو بهم بزنی؟ واسه این گفتم بیای چون نمیتونستم به مامان بگم. اگه میخواستم بهش بگم که یه جن منو تسخیر کرده بوده اون وقت مامانم دیوونه میشه. این اگه یه مشکل روانی بود کمکت میکردم، صحبت میکردیم، ولی الان این موضوع جن و پری من چطوری میتونم کمکت کنم عزیزم؟ همه یه چیزایی که مامانم از اون روز بهم گفته کاملا از همه حرفاش معلومه که اون به خاطر اون نخ نتونسته دستش به فؤاد برسه. واسه همینم از من استفاده کرده. اون میخواد فؤادو پیش مامانم خراب کنه. الانم که اومده بین من و فؤاد. ببین اگه این قضیه راست باشه خیلی موضوع خطرناکیه. به تو ممکنه هر نوع آسیبی برسه. باید با مامانت حرف بزنی. یه مدتی هم از این خونه برید. تو باید فؤادو فراموشش کنی. نه سدنا، دیگه نه. اون هر کاری میخواد بکنه، ولی من فؤادو تنهاش نمیذارم. هیچ وقت. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگله. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم. آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌شو داد. به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. دخترم خوب شد که اومدی. حداقل کارین یکم دلش آروم میشه. خاله من و مامانم خیلی ناراحتیم. کارن خیلی دل داره که تونسته این اتفاقاتو تحمل کنه. اگه من جاش بودم هیچ وقت تحمل نمی‌کردم. نمیدونم دخترم. تو سرنوشت دختر من چی نوشتن؟ من برم دستمو بشورم. کارن دخترم بشین دیگه، غذاتو بخور.
دیدی چی شد؟ این 2 روزه چه حالی برای خودش ساخته. خاله من نمیفهمم شما چرا هیچی به ناصر نمیگی؟ اگه نمیخواست ازدواج کنه چرا این موضوع تو هنوبندون کش داد؟ زودتر میگفت نمیخوام. بابا دخترم، اون پسری نحس معلوم نیست کجاست. از روز هنوبندون دیگه یه سراغی هم نگرفته. کلاً غیبش زده. چیزی که نباید میشد شد. دیگه چی بگم؟ خاله شما قصه نخورید. درست ناراحتیم ولی همش درست میشه. باشه، غذاتو بخور دخترم، غذاتو بخور. فؤاد، حالت چطوره؟ میخوام ببینمت. ولی من نمیخوام ببینمت. با کاری که تو و مامانت با من کردین دیگه همه چی تموم شده. دیگه نه به هم زنگ بزن نه بگو ببینمت. نه فؤاد، ببین چی میگم. فؤاد، الو الو، کارن، اومدم مامان. الو آصف، من میخواستم ببینمت. نه نیازی نیست بیای خونمون، همون جایی که بار اول همو دیدیم. خداحافظ. آقای شمس، من فکر میکردم شما منو میبرید توی یه زیرزمینی، یه جای قدیمی، یه همچین جایی. آقا خالد، دفعه اول منم همچین فکری میکردم. ارشاد یه آدم جوون و تحصیل کرده ایه، کار میکنه، زن و بچه داره، ولی به لطف خدا شفا هم میده. آها پس خوبه دیگه. سلام علیکم. بفرمایید بشینید. الان حالتون چطوره؟ کمردردتون خوبه؟ دارواتون رو میخورین؟ با دعای شما خیلی حالم بهتره. ایشون آقا خالد هستن، همسایم. چایی، آبی، چیزی؟ نه خیلی ممنون، چیزی نمیخوام. بفرمایید چه خدمتی ازم برمیاد؟ آقا خالد اومدن مشکل پسرشون رو حل کنن. میگن که یه هیولا افتاده دنبال پسرشون. من بهشون گفته بودم که فقط بیماریای جسمی رو شفای معنوی میدین، ولی ایشون گفتن از شما بپرسیم. هیولا؟ آقا خالد، تو این 2 روز زمونه جدید لفظ هیولا یکم خنده داره. به هر حال جن هست، تو قرآن هم اسمش اومده. نمیتونیم وجود جن رو انکار کنیم. شما درست میگید آقا ارشاد. منم دقیقا همین فکر رو میکردم. منم فکر میکردم این جن و پری و اجنه و پری ها همش داستانه. اینا
اینا یه وجودی دارن که قطعاً دارن، چون تو قرآن هم اسم اجنه اومده، ولی حداقل دور و بر ماها نیستن. یه جای دیگه، دنیای دیگه ای هست که اینا زندگی میکنن. ولی بازم شما باید باور کنین، چون که شما چیزی که چشما دیدن و گوشا شنیدن رو نمیتونین رد بکنین. من دیدمشون آقا ارشاد، خودم دیدم. من خودم دیدم که بچم تو اون رنج و تکلیفه. خیلی براش غصه خوردم. اون به من و مادرش میگه که با یه جنزاده ازدواج کرده. زنم هم خیلی تلاش کرد، یه بار پیش این یه بار پیش اون از یه جا یه نخی آورد، نخ دعا. دعا خونده شده. همینم که اون نخو به دست پسرمون بستیم بهتر شد. حس میکنم اون جادو ازش دور شد. ولی آقا ارشاد، اون هر چی که هست، چه پری باشه چه جنزاده باشه، دست از سر پسرم بر نمیداره، نمیخواد برداره. شما چند دقیقه تشریف داشته باشین، من برمیگردم. باشه. چی شد؟ ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. کجا میری پسرم؟ صبونه بخور بعد برو. میرم بیمارستان. از امروز باید برم سر کار. خب صبحانه‌تو بخور پسرم، یکم یه چیزی بخور. نه خب گشنم نیست، دیرم هم شده. من رفتم. پاشم برم خونه یه نجمه. ای خدا، دیگه میترسم تو خونه هم تنها باشم. چی کار کنم؟ زود باید برم. عجیب به نظر نیاد آقا شمس، ولی راسته، حقیقته. همه چی رو خودم دیدم. انشالله حل میشه. بفرمایید، اینو بگیرید آقا خالد. اینا عود هستن. تو 2 گوشه از خونتون بذارید و روشنشون کنید. وقتی به نیمه رسیدن با انگشت اشاره بسم الله بگین و خاموشش کنید. ولی یادتون باشه با آب خاموشش نکنید. رو دیوار و زمین هم نمیکشیدش که خاموش شه. باید بین انگشت اشاره و شست بگیرید و خاموشش کنید. فردا صبح هم همین که این کارو کردین عودها رو بیارین پیشم. این دعا رو هم زیر بالش پسرتون بذارید. فردا صبح هم وقتی عودها رو آوردین این دعا رو هم با خودتون بیارین. بعدش میتونم یه چیزی بهتون بگم. آقا ارشاد، واقعا یه هیولا دنبال پسر ایشونه؟ آقا شمس، من سعیمو کردم یه چیزی ببینم، ولی الان جلوم غباره. اینو که انجام بدن و بیان بعد میتونم یه چیزی بگم. آقا ارشاد چقدر تقدیم کنم؟ آقا خالد، به لطف خدا من همه چی دارم، فقط التماس دعا دارم. آقا خالد، من که گفتم
آقا ارشاد هیچی نمیگیرن، فقط میگن دعاشون کنیم. نمیدونم با دعای ما گناهکارا چی کار میکنن. آقا شمس، دعا دعاست. شرط قبولیش رو فقط خدا میدونه. معلوم نیست یه دفعه دعای چه کسی قبول بشه. اینو فقط خدای خودم میدونه. اجازه میفرمایید؟ بله خدا خیرتون بده آقا ارشاد. خدا بهتون خوش خیر اومدید. بده. خیلی ممنونم. خدا من نگهدار. فردا میام. بریم. بله. اومدی آقا؟ میدونستم همین جایی. برای نشون دادن علاقت به فقط دلنواز. اومدم بگم که از کارن دور باش. هر دعوا و ناراحتی که داری فقط با منه. کارن هیچ ربطی به این مسائل نداره دلنواز. همه اینا به خاطر اون پیش اومده. اون بین من و تو اومده. همه چی تقصیر اونه. اینقدر مزخرف نکن. تو بین ما اومدی تو. قبل از تو عاشق اون بودم، عاشقش میمونم. که اینطور. آفرین بهت. بین رابطه زن و شوهر اون اومده. یادت رفته؟ وقتی اومدی تو این خونه اون تردت کرده بود. داشت با یکی دیگه ازدواج میکرد. من نیومدم که باهات بحث کنم دلنواز. فقط اومدم بهت بگم، بهت بفهمونم که از کارن دور بمونی. منم میخوام بهت بگم آقا، تو دلت یه جایی باز کن. این نخ نحسو بازش کنه بنداز دور. به بات میافتم. دیگه هم کاری به کارن ندارم. دلنواز، من فقط با کارن ازدواج میکنم. تو هم نمیتونی هیچ کاری بکنی. هیچی. جنزاتم آقا انسان که نیستم که برای ازدواج دوم شوهرم گریه کنم و قصه بخورم. ماها اینطوری نیستیم. بدون رضایت و خوشحالی زن اول نمیتونی زن دوم بگیری. که اینطور؟ زن اول، خوشحالی، رضایت، ازدواج دوم. ما عقد کرده بودیم دلنواز. طلاقم میتونیم بگیریم، مگه نه؟ نمیتونی؟ میتونیم دیگه دلنواز. اینو از سرت بیرون کن آقا. چرا دنبال اون کارن بیچاره افتادی؟ آقا اون چه تقصیری داره؟ باش این کارو نکن آقا. دلنواز، اگه کارن چیزیش بشه منم دیگه نیستم. اگه آسیبی بهش بزنی نمیتونی منو به دست بیاری. اگه اینطوره پس بذار همینطوری بمونه. چون دلنواز میتونه تو رو از دست بده اما کس دیگه یا تو زندگی تحمل نمیکنه. نه دلنواز، این کارو نکن لطفا. نه مجبورم آقا.
ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. عود روشن کنی اون دیگه نمیاد نه؟ یه لحظه ساکت باشیده. خب یه چیزی بهم بگو دیگه. اون چی گفتش؟ هنوز چیزی نگفته. گفت فعلا عود رو روشن کن بیارش پیش من، بعد بهت میگم چطور میتونم کمک کنم. یعنی هیچ دعایی نداد که فؤادو برش گردونی؟ چرا داد که بذاریم زیر بالشش. امشب باید بذاریم، فردا هم باید هم دعا و هم عود رو برگردونیم پیشش. دیگه کلن ساکت. خالد ببین چی دارم میگم. بابا گوش کن دیگه. این عارف خیلی پیره. پیر نیست، یه جوان رعنای تحصیل کرده است. کار اداری داره. آقا شمس خیلی تعریفش رو میکرد. با اینکه سنش از آقا شمس خیلی کمتره ولی خیلی با احترام ازش حرف میزد. ولی تو میگفتی که اون مریضا رو درمان میکنه. خالد پسر ما که مریض نیست. بابا فقط 2 دقیقه، تو رو خدا زبون به دهن بگیر بابا. حواسم پرت میشه، بذار کارمو بکنم. چی؟ داری چیزی میخونی؟ چیزی بهت داده که بخونی خالد؟ دفعه بعد که پیشش برم حتما یه دعایی میگیرم که این زبون تو هم بسته بشه. منم باید یه دعا بگیرم برات، برای کنترل عصبانیتت. خوب شد که فؤاد خونه نیست. آقا ارشاد گفت خودش متوجه نشه و زیر بالشش بذاریم. فؤاد دیگه از بیمارستان برمیگرده، عجله کن. امروز اصلا برای چی رفته؟ دکتر امجد که گفت از دوشنبه بیاد، امروز که یک شنبه است. آره راست میگی، امروز که یک شنبه است. اون پسره که اگه درست با هم حرف بزنه منم یه چیزی میفهمم. عجله کن الا، فکر کنم که اومد. بودو همه رو مرتب کن، من میرم پیشش. بودو. بله، روزنامه رهبر، بفرمایید. آقای آصف هستن، میتونم باشون صحبت کنم؟ نه خیر، آصف هنوز نیومده. نیومده؟ ایشون مگه عصر نمیاد دفتر؟ گفته بودن کار روزنامه عصر شروع میشه. بله درسته، عصر میان ولی امروز رو مرخصی گرفتن، باید میرفتن بیمارستان. بیمارستان؟ حالشون خوبه؟ بله، بهشون زنگ زدن گفتن حال پسرشون خیلی بده. پسر؟ خواهر تو راست میگفتی.
این دنیا خیلی ظالمه. اینجا هیچ کس صادق نیست. همه فریبت میدن. اینجا به جز مادر و پدر، خواهر و برادر هیچ کس رو راست نیست. خواهر منو ببخش، به خاطر اون آدم مکار و حیله‌گر دلتو شکستم. من تو رو کشتمت خواهر. من قاتلت هستم خواهر. من تو رو زودتر از وقتت کشتم. صبحانه‌تو خوردی؟ وقت صبحانه نیست. فؤاد کجاست؟ داره حاضر میشه بره بیمارستان. همین که بره منم اودا و دعا رو بر میدارم میرم پیش آقا ارشاد. امروز نمیتونم برم سر کار، باید مرخصی بگیرم. این فایل رو بذار خیلی خوب باشه. فکر کنم فؤاد داره میره. آره برم باش خداحافظی کنم و در رو ببندم. اودا رو کجا گذاشتی؟ اینجا گذاشتم. بگیرشون. ببینم چایی تو خوردی؟ نه چایی نمیخوام. گفته 11 برم، باید 11 اونجا باشم. خیلی دیرم شده. منم باهات بیام خاله. نه بابا نمیخواد. اونجا همه مدل آدمی میان. من رفتم. تنها تو خونه که نمیتونم بمونم. ای خدا، ای خدا، ای خدا بچم، ای خدا جانم، عزیز دلم، دخترم بگو چی شده. بگو مامان، بگو اون بالا چی شده مادر. مامان همونجا که فؤاد اینا رفته بودن. مامان تو اون خونه چی بود؟ مامان تو اون خونه یه جن زندگی میکنه که افتاده دنبال فؤاد. چی میگی دخترم؟ تو چی میگی؟ مامان شما یادته که اون سری فؤاد اومده بود خونمون، بعد اون جن رفته بود تو جسمم. مامان من هیچی یادم نیست که چی گفتم، چی کار کردم. مامان بس کرده بود. ای خدا چه بدبختی بود سرمون اومد. ای خدا بهمون کمک کن یا رب، بهمون کمک کن. ای خدا، ای خدا، لا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الله لا اله الا هو الحی القیوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من ذا الذی لا يدعو الا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء तेरी राहों में काई होगी भी तो मैं नहीं है मेरे हमनवा चाहते हैं दरमियां फिर भी क्यों है दूरियां ये मुझे DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.